هیچی نیست، بریم. گفتم که نگران نباش. خب هیچی نیست. سلام. بیا. شما نمیتونید برید داخل. چرا؟ چرا اون نمیتونه بره؟ چون ایشونو کسی اینجا دعوت نکرده. اما نیلم که دایی جان تأکید کردن که بهادر نمیتونه بیاد. تو برو گیتی، منم فقط خواستم برسونمت. من بدون تو نمیرم بهادر. گیتی من گفتم که واقعا باید ازت یاد گرفت که چطور زنتو وسیله کردی وارد خانواده پولداری شدی. منو بهادر رو خود بابام دعوت کرده، فهمیدی؟ آره دعوت کرده، اما به خاطر نشکستن دل نیلم بوده. آخه اون نمیدونست که تو با وجود اون ادعاهای بزرگ بازم سرتو پایین میندازی و میای، اونم با این شوهر دوزاریت. اینجا چه خبره؟ چیزی نیست، داشتم میگفتم نمیتونه بره داخل. اصرار داشت که بهادرم باهاش بیاد. داشتم میگفتم آبروی خودتو که بردی، پس حداقل آبروی ما رو حفظ کن. مردم چی فکر میکنن وقتی تو و بهادر رو با هم ببینن؟ راستش ظفر درست میگه. اقبال اصلا راضی نبود که تو بیای. ببین بهادر. سلام علیکم. علیک سلام. بهتره که از اینجا بری. مهمونا دارن میان و نمیخوام نمایشی برپا بشه. و گیتی تو میتونی بری نیلمو ببینی. من وقتی میرم که بهادرم با من بیاد، وگرنه نمیرم داخل. و این احترام الکی و جلال و جبروت مزخرفتون خیلی زیاد شد. به بابام بگین اگه میخواین گیتی رو ببینین پس باید بهادرم کنارش ببینی. بریم بهادر. نباید می اومدم اینجا. قسم خورده بودم که پامو توی این خونه نمیذارم بهادر. اما به خاطر حرفای تو و نیلم من الان اینجا اومدم. و بابام اگه میخواست با هم اینطوری رفتار کنه بس برای چی منو دعوت کرد؟ من از خودم عصبانی هستم، از تو هم همینطور. اما من خیلی خوشحالم، هم از خودم هم از تو. تو چت شده بهادر؟ اصلا عقلت سر جاشه؟ ندیدی اونا چطوری ما رو تحقیر کردن؟ خیلی تحقیر شدیم، ولی طوری که تو برام احترام قائل شدی گیتی، در مقابلش همه ی احساس حقارتم تموم شد. خوشم اومد. تو دیوونه شدی. بریم. सितम है खुदाया क्यों प्यार बनाया जो लूटे दिल का जा